این ویدیو برای افراد زیر 18 سال و کسانی که بیماری قلبی و عصبی دارند به هیچ عنوان مناسب نیست. با ما ببین، با ما باش، در هر لحظه، در هر ماجرا. امروز با یکی از بیرحمانه ترین و غیر انسانی ترین جنایت هایی که تا به حال رخ داده روبرو میشیم. این پرونده قلب شما رو به درد میاره و ذهن شما رو تا مدت ها درگیر میکنه. دختری به نام سیلویا لایکنز در 3 ژانویه سال 1949 میلادی به عنوان فرزند سوم خانواده‌ای فقیر متولد شد. والدین سیلویا توی یک کارناوال سیرک کار می‌کردند. سیلویا بین 2 خواهر و برادر دوقلو به دنیا آمده بود. با توجه به فرزندان زیاد و فقر شدید، زندگی خانواده لایکنز مشکلات زیادی داشت و پدر و مادر این خانواده هم با همدیگه اختلافات زیادی داشتند که در نتیجه این مشکلات زیاد جابجا می‌شدند و تقریباً هر سال و گاهی هر چند ماه یک بار به یه شهر جدید می‌رفتند. در این بین پدر و مادرشون به خاطر اینکه هزینه هاشون کمتر بشه سیلویا و جنی رو به اقوام میسپردن. در سال 1965 سیلویا و خواهرش جنی به همراه مادرشون به اسم بتی در ایندیاناپولیس زندگی میکردن. با توجه به اینکه توی همین سال مادرشون به خاطر دزدی از یه فروشگاه دستگیر شده بود، پدرشون قصد داشت سیلویا و جنی رو به زنی به نام گرترود بانژوفسکی بسپاره. گرترود مادر دوست جدید بچه‌هاشون بود و یه خانواده پرجمعیت بودن. گرترود بانیزوفسکی در 9 سپتامبر سال 1929 میلادی متولد شد و زندگی بسیار پرتلاطمی داشت. همسر دوم گرترود بارها اونو مورد سوء رفتار و اذیت و آزار قرار میداد. پدر سیلویا با گرترود یه قراری گذاشت. این قرار در عوض نگه داشتن 2 فرزندش $20 به گرترود پرداخت میکرد و جنی و سیلویا رو به گرترود سپرد و رفت. جنی به خاطر بیماری و فلج اطفال تقریباً فلج بود و گرترود زنی بسیار عصبی و مریض بود و بعد از اینکه پولی که معین شده بود رو نگرفت شروع کرد به کتک زدن این 2 بچه. بعد از مدتی شکنجه و کتک رو روی سیلویا متمرکز کرد و سیلویا لایکنز تبدیل به جسمی بیجون برای تخلیه فشارهای روانی تمام خانواده و مدتی بعد تمام شهر شد و بعد از زمانی که متوجه شد دختر 17 سالش یعنی پاولا حامل شده به شکل عجیبی سیلویا رو مقصر میدید و هر روز شروع به کتک زدن اون و ضربه زدن به اندامهای تناسلی سیلویا میکرد و بعد از مدتی بچه‌های خودش و همسایه‌ها هم به شکنجه‌های اون پیوستند. بر اساس گزارشاتی که وجود داره، اونا روزانه سیلویا رو فقط به خاطر سرگرمی از پله‌ها به پایین پرت می‌کردن. گرترود به مرور شکنجه‌هاش رو شدیدتر می‌کرد و تقریباً هر کی رو که می‌دید میگفت سیلویا یه فاحشه خیابونیه. این موضوع از جایی ریشه می‌گرفت که با توجه به حامل شدن دخترش یعنی پاولا و پخش شدن این شایعه توی مدرسه، اون سیلویا رو مقصر پخش شدن شایعه می‌دونست. هر روز علاوه بر اعضای خانواده گرترود، بچه‌های همسایه و مدرسه هم میومدن به خونه گرترود تا سیلویا رو اذیت کنند و حتی گرترود اونا رو تشویق هم می‌کرد. و البته دوست پسر پاولا تبدیل شد به یکی از اصلی ترین شخصیت‌هایی که سیلویا رو اذیت می‌کرد و اونو به شدت کتک می‌زدن. از اون به عنوان وسیله تمرین جودو استفاده می‌کردن. اونا حداقل 100 بار با سیگار قسمت‌های مختلف بدن سیلویا رو سوزوندن. یه بار پاولا به حدی محکم به صورت سیلویا مشت زد که پنجه دست خود پاولا شکست و بعد از اینکه دستشو گچ گرفت با استفاده از گچ دست سیلویا رو کتک می‌زد. با اینکه سیلویا به مدرسه میرفت ولی هیچ وقت سعی نکرد فرار کنه یا چیزی به مسئولین مدرسه بگه. ولی بعد از مدتی گرترود حتی اجازه نداد این بچه به مدرسه بره. یه خانواده جدید دقیقاً به مجاورت خونه گرترود نقل مکان کردن و متوجه مسائلی در مورد سیلویا شدن. این خانواده چیزایی رو که متوجه شدن رو به پلیس اطلاع ندادن و در نهایت سیلویا کامل داخل زیرزمین زندانی شده بود و به وسیله همه اعضای خانواده و بچه‌های محلشون شکنجه می‌شد. سیلویا حتی اجازه نداشت که لباساش عوض کنه و به مرور حتی بهش غذا هم ندادن. یه مدت بعد شایعه‌ای پیچید که توی خونه گرترود 2 بچه شکنجه میشن و چند تا پرستار برای چک کردن خونه گرترود میرن تا ببینن چه خبره.
ولی گرترود مدعی شد که سیلویا و جنی رو بیرون کرده و در نهایت چون مدرکی وجود نداشت مجبور شدن که برگرد. سیلویا و جنی چند بار سعی کردن فرار کنند ولی به خاطر ضعف فیزیکیشون موفق نشدن و بعد از اینکه گرترود اونا رو گرفت شکنجه ها رو بیشتر کرد. با ما ببین، با ما باش، در هر لحظه، در هر ماجرا. تو این مدت که بهش آب و غذا نمیدادن سیلویا دچار بی‌آبی شدید شد و دیگه اگه بهش غذا هم میدادن نمیتونست بخوره. در 26 اکتبر 1965 میلادی به خاطر ضربه، بی‌آبی و شوک عصبی از دنیا رفت. سیلویا فقط 16 سالش بود و بعد از فوت کردن سیلویا، گرترود و ریچارد که از پسرای همسایه بود، متوجه مرگ سیلویا شد. اولش گرترود باور نمی‌کرد ولی بعد مدتی مشخص شد که سیلویا مرده. گرترود بعد از مدتی به پلیس زنگ زد و نامه‌ای که قبلاً سیلویا رو مجبور به نوشتن اون کرده بود به پلیس نشون داد و مدعی شد که سیلویا فرار کرده. ولی بیش از این که پلیس وارد خونه بشه، جنی که خواهر سیلویا بود خودش رو به پلیس رسوند و به اونا گفت که منو از اینجا ببرید تا همه چیزو بهتون بگم. در طول بررسی این پرونده عجیب و دردناک از طرف پلیس 10 نفر دستگیر شدند که بیشتر اونا زیر 17 سال سن داشتن. بررسی پزشکی قانونی نشون داد که سیلویا بر اثر شکنجه‌های بسیار شدیدی که تجربه کرده بود مبتلا به ورم مغزی شده و از بین رفته بود. شدت و وخامت وضع به حدی بود که پلیس مدعی شد که یه مرد دیوونه عامل این مرگه. طبق بررسی ها مشخص شد که تقریباً همه انگشتای سیلویا شکسته شده بودن و سیستم عصبیش از کار افتاده بود و اینکه همیشه به اون میگفتن فاحشه ولی اون در زمان مرگ همچنان باکره بود. در نهایت 4 نفر به عنوان عوامل اصلی دستگیر شدند: پائولا وانیشوفسکی، جان وانیشوفسکی، ریچارد هابز، کوی هابرد و گرترود وانیشوفسکی. به تاریخ 9 می 1966 گرترود و پائولا که بچه‌شو هم به دنیا آورده بود به حبس ابد محکوم شدند. جان وانیشوفسکی، کوی هابرد و ریچارد هابز به 2 تا 21 سال زندان محکوم شدند. گرترود در سال 1985 و بعد از 20 سال بعد در حالی که تبدیل به یه زندانی نمونه شده بود با عنوان مادر آزاد شد. وقتی که خبر آزادی اینا پخش شد مردم به شدت خشمگین شدند و به طور عجیبی گرترود مدعی بود که من چیزی از این جنایت به یاد ندارم و بقیه عامل مرگ سیلویا بودند. کوی هابرد در سال 2007 توی زندان مرد. جهت یادآوری کوی هابرد همون دوست پسر پائولا بود. چون امکان کشته شدن گرترود وجود داشت اسم خودش رو عوض کرد و گذاشت نادین ون فوسان و تا زمان مرگش یعنی سال 1990 میلادی و تا سن 60 سالگی در ایالات آیووا زندگی کرد. و اما ریچارد هابز به خاطر سرطان در 2 ژانویه 1972 و در سن 21 سالگی مرد و قبر اون بارها توسط افراد ناشناس تخریب شد. پائولا بعد از آزادی هویت خودشو کامل تغییر داد و بچه‌شو از مؤسسه‌ای که اونو اونجا گذاشته بودن تحویل گرفت و توی یک مدرسه شروع به کار کرد. ولی در سال 2012 اعضای مدرسه متوجه هویت واقعی اون شدن و پائولا بلافاصله اخراج شد و در حال حاضر محل زندگیش نامشخصه. و خونه‌ای که سیلویا داخلش از دنیا رفته بود توی سال 2009 تخریب شد و یادبودی رو به احترام سیلویا به جای اون خونه گذاشتن. برای تولید این ویدیو رسما قلبم درد گرفت و واقعا چجوری آدما میتونن یه همچین کاری انجام بدن نمیدونم. واقعا توی مغز من یکی نمیگنجه. نظرات و دیدگاهتون رو توی بخش کامنت ها برام بنویسید. این بود یکی از بیرحمانه ترین و غیر انسانی ترین جنایت های تاریخ. قلب هر انسانی رو به درد میاره. هدف از بررسی این پرونده آگاهی بخشی و افزایش حساسیت جامعه نسبت به این نوع جنایات تا بتونیم با هم به مبارزه با چنین اعمال هولناکی بپردازیم. امیدوارم تونسته باشم گوشه‌ای از این واقعیت تلخ رو به شما نشون بدم. اگه از این ویدیو تأثیر گرفتید نظرات خودتون رو با من در میون بذارید و برای بررسی پرونده‌های جنایی بیشتر کانال لنز پلاس رو دنبال کنید